در ساعت 10:55 صبح روز 12 آپریل 1961 یک زن روسی به نام آنا به همراه نوه‌اش در حال کندن علف‌های هرز زمین کشاورزی خود بودند که صدای بلند شنیدند. اونا با کنجکاوی به بالا نگاه کردند و دیدن مردی با لباس نارنجی داره از آسمون به سمت زمین میاد. این مرد دقیقاً در کنار آنا و نوه‌اش فرود اومد. آنا که حسابی ترسیده بود با لکنت زبان ازش پرسید ممکنه از فضا اومده باشی؟ مرد در حالی که لبخند میزد سرش رو تکون داد و پاسخ داد بله، باور میکنی من دارم از فضا میام. اسم این مرد یوری گاگارین بود و به تازگی تبدیل به اولین انسانی شده بود که به فضا رفته. به لطف این خلبان سفر بشر به سمت بالا آغاز شد. سفری که بعد از گذشت 6 دهه مهمتر و هیجان انگیزتر شده. امروزه نام یوری گاگارین در کنار نیل آرمسترانگ شهرت جهانی داره. اما واقعا این فضانورد شوروی که بود و چطور در اون کپسول فضانوردی قرار گرفت؟ گاگارین در یک خانواده فقیر در آستانه جنگ جهانی دوم به دنیا اومد. با نگاه منطقی شانس این که بتونه به یه فرد مهم تبدیل بشه رو نداشت، اما به لطف نیروی استعدادش تونست مسیر جدیدی در تاریخ باز کنه. در شاهوگرافی امروز به دنیای ستاره ها میریم تا زندگی اولین فضانورد تاریخ رو کشف کنیم. اگر میتونستید زمان و مکان تولد خودتون رو انتخاب کنید، احتمالاً روستای کلوشینو در سال 1934 یکی از آخرین انتخاب‌های شما بود. یکی از دلایلش اینه که کلوشینو یه روستای فقیرنشین در غرب روسیه است، جایی که زندگی در یک کلبه چوبی لاکچری تلقی میشه. یکی دیگه از دلایلش این بود که روستای کلوشینو در اون زمان یه دهه دردناک و سخت رو سپری می‌کرد. در سال 1934 تحول کشاورزی استالینیستی روستاهای شوروی رو وارد فقر و قحطی کرده بود. چند سال بعد هم با حمله آلمان نازی به شوروی اوضاع خیلی بدتر شد. ما قصد باز کردن حمله آلمان به شوروی رو نداریم، چون یه مبحث خیلی گسترده است و ربط زیادی هم به موضوع امروز ما نداره. فقط بدونید وقتی یوری گاگارین در 9 مارچ 1934 در روستای کلوشینو به دنیا اومد، شرایط طوری نبود که انتظار یه زندگی عادی رو برای یوری داشته باشیم. یوری سومین فرزند از 4 فرزند خانواده گاگارین بود. پدرش نجار و مادرش دامدار بود که هر دو در یک مزرعه دولتی کار می‌کردند. در اون زمان روسیه شوروی اینطور بود. مردم مجبور به انجام کارهای کمرشکن با حقوقهای ناچیز بودند، در حالی که فقر همه جا را فرا گرفته بود. گفته میشه کوتاه قد موندن یوری گاگارین به دلیل سوء تغذیه در دوران کودکیش بوده. اما با وجود این شروع سخت به نظر میرسید یوری جوان اونقدرها هم ناراضی نبود. یکی از ویژگی هایی که به نظر میرسه همه کسانی که با او دیدار کردند به یاد دارند اینه که یوری همیشه لبخند میزد. لبخندی زیبا که در آینده دل تمام مردم جهان رو به دست آورد. اما ابتدا یوری باید در دوره زنده بمونه که مردم به سختی میتونستن لبخند بزنن. در 22 جون 1941 زمانی که یوری گاگارین فقط 7 سال داشت، آلمان نازی به صورت غافلگیرانه به اتحاد جماهیر شوروی حمله کرد. طی 2 سال اول جنگ جهانی هیتلر و استالین با هم متحد بودند، اما اکنون تانک‌های پنزر نازی‌ها در علفزارهای اوکراین، بلاروس و روسیه در حال پیشروی بودند. زمانی که خط مقدم آلمان به روستای کلوشینو رسید، نازی‌ها خانواده گاگارین رو از خونه‌شون بیرون کردند و اونا مجبور شدن یه کلبه گلی بسیار کوچیک بسازن تا یه سقف بالای سرشون داشته باشن و بتونن زندگی رو ادامه بدن. خواهر و برادر بزرگتر یوری دستگیر و به عنوان برده به اردوگاه‌های کار اجباری در لهستان فرستاده شدند.
زمانی که یوری و برادر کوچکترش بوریس در تلاش برای خرابکاری خودروهای آلمانی با وارد کردن سیب زمینی به لوله اگزوز اونا دستگیر شدن، یه سرباز عصبانی سعی کرد بوریس رو دار بزنه. ولی وقتی التماس کردن خانواده گاگارین برای نجات جون پسر 5 سالشون رو دید، دلش به رحم اومد. در همین وحشت آخر از زمانی زندگی در جبهه شرقی بود که یوری گاگارین مسیر آینده خودش رو پیدا کرد. در یک روز روشن 2 هواپیمای جنگنده مسرشمیت آلمانی با 2 یاک شوروی در آسمان کلوشینو با هم درگیر شدند. در این درگیری یه هواپیمای آلمانی و یه هواپیمای شوروی سرنگون شدند. یوری گاگارین 7 ساله مثل بقیه روستاییان به کمک هواپیمای سرنگون شده شوروی رفت. ولی وقتی به اونجا رسید یهو خشکش زد. خودش میگه نمیتونستم کاری به جز خیره شدن به این مرد که از آسمون افتاده بود انجام بدم. گفته میشه این لحظه‌ای بود که یوری گاگارین برای اولین بار تصمیم گرفت خلبان بشه. سرانجام در سال 1945 آلمان نازی شکست خورد و بین کشورهای اروپایی صلح برقرار شد. بعد از اشغال نازی‌ها پدر یوری تصمیم گرفت کل خانواده رو به گژاتسک، شهری در مجاور روستاشون، منتقل کنه. پدر یوری گاگارین به معنای واقعی کلمه کلبه چوبی خانواده رو اره کرد، ذره ذره به شهر گژاتسک منتقل کرد و اونجا کلبه رو دوباره بازسازی کرد. یوری گاگارین سفر خود به سوی ستاره ها رو از این کلبه چوبی بازسازی شده در این شهر گمنام آغاز کرد. شهر گژاتسک در مقایسه با کلوشینو عملاً مثل یه بهشت بود. برای والدین گاگارین کار وجود داشت. شهر مدرسه بزرگی داشت که یوری در اون میتونست دوستهای زیادی پیدا کنه. همچنین یه باشگاه هوانوردی وجود داشت که یوری به اون ملحق شد. جایی که اون با وجود این که برای پرواز خیلی جوان بود، همه چیز رو در مورد هواپیما یاد گرفت. یوری گاگارین در سن 16 سالگی مدرسه رو ترک کرد. 1 سال بعد در سال 1951 اون به دور از خانواده به یه مدرسه فنی کاملا جدید به شهر ساراتوف منتقل شد. ظاهراً برای مطالعه و تعمیر تراکتور اونجا بود. اما آیا یوری واقعاً برای تعمیر تراکتور به شهر ساراتوف رفته بود؟ اگر این سوال رو ازش میپرسیدید احتمالاً یکی از اون لبخندهای خودش رو به شما نشون میداد. دلیل اصلی رفتن به شهر ساراتوف ورود به باشگاه هوانوردی این شهر بود. باشگاهی که بزرگتر و جدیدتر از باشگاه هوانوردی در گژاتسک بود و به دانشجوهاش اجازه پرواز با هواپیما رو میداد. یوری گاگارین برای اولین بار در زندگی خود با هواپیمای یاک 18 به آسمون رفت. اون میگه که این پرواز من رو سرشار از غرور کرد و به تمام زندگیم معنا بخشید. گاگارین به خوبی تعمیر کردن تراکتور رو هم یاد گرفته بود، اما همه میدونستن که اون قرار نیست که در آینده تعمیرکار تراکتور بشه. یوری در سال 1955 در سن 21 سالگی در دانشکده خلبانی اورنبرگ ثبت نام کرد. اواسط دهه 1950 زمان تغییرات بزرگ در اتحاد جماهیر شوروی بود. در سال 1953 استالین از دنیا رفت و نیکیتا خروشچف قدرت رو به دست گرفت. اون آزادی‌های از دست رفته در زمان استالین رو به مردم برگردون و در زمان اون بود که استعداد یوری گاگارین در دانشکده خلبانی اورنبرگ شکوفا شد. در این دانشکده بود که او با ولنتینا گوریاچووا آشنا شد و 2 سال بعد از فارغ التحصیلی یوری با هم ازدواج کردند. همچنین در این دانشکده بود که اولین پرواز انفرادی خودش رو با جت میگ 15 انجام داد. تجربه‌ای که حتی از اولین پروازش هم لذت بخشتر بود. تا سال 1957 یوری ازدواج کرده بود و در مسیر تحصیلی خود یه فرد موفق بود. اون به عنوان یه خلبان باهوش شناخته میشد و چون قدش کوتاه بود، برای اینکه بهتر بتونه جلوی خودش رو ببینه مجبور بود زیر پای خودش بالشتک بذاره. زمانبندی عالی بود، چون در سال 1957 بشر بالاخره شروع به نگاه کردن به سمت آسمون کرد.
در 21 آگوست اولین موشک بالستیک قاره پیمای جهان در اتحاد جماهیر شوروی پرتاب شد. R7 سیمیورکا که توسط نابغه موشکسازی شوروی سرگئی کارالیوف طراحی شده بود، پیشرفت بزرگی در فناوری تسلیحات بود که باعث شد ایالات متحده در مسابقه تسلیحاتی از شوروی حسابی عقب بیفته. اما در حالی که مسکو R7 رو به خاطر قابلیت‌های تهاجمیش دوست داشت، کارالیوف می‌خواست از اون برای گسترش افق‌های بشر استفاده کنه. اکتبر همون سال کارالیوف موشک دیگه‌ای رو از سکوی پرتاب بایکنور در قزاقستان به آسمون فرستاد، اما موشک به جای حمل کلاهک جنگی یک گوی فلزی کوچیک به اندازه یک توپ فوتبال رو حمل می‌کرد. در اون روز اسپوتنیک 1 اولین ماهواره ساخت بشر در مدار زمین قرار گرفت. این لحظه‌ای بود که همه چیز رو تغییر داد و آغاز عصر فضا رو رقم زد. اما کارالیوف هنوز کارش تموم نشده بود. هدفی فوق مخفیانه، بسیار مضحک که فقط تعداد انگشت شماری از اون خبر داشتند. کارالیوف میخواست یه انسان رو به فضا بفرسته. این یه رویای غیر ممکن بود که خیلی زود زندگی یوری گاگارین رو متحول کرد. خب دوستان، تا اینجای ویدیو چطور بوده؟ اگر ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم اونو لایک کنید و کانال شاوگرافی رو سابسکرایب کنید. همچنین اون زنگوله نوتیفیکیشن رو هم بزنید تا به محض آپلود ویدیوی جدید اولین نفر مطلع بشید. بریم برای ادامه ویدیو. 2 سال بعد از پرتاب اسپوتنیک در اکتبر 1959 یک سری گروه‌های استخدام کننده مرموز در سراسر اتحاد جماهیر شوروی به دنبال خلبان‌های حرفه‌ای بودند. در اون زمان یوری گاگارین یک ستوان در نیرو هوایی شوروی بود که در شهر مورمنسک در نزدیکی قطب شمال مستقر بود. اون و ولنتینا زندگی آروم و شادی داشتند. اما یه روز این استخدام کنندگان مرموز به پایگاه یوری گاگارین رفتن و شروع به بررسی همه چیز کردند. یوری در کنار همرزمانش تحت آزمایش‌های جسمی و روحی زیادی قرار گرفت که اونقدر سخت بودن که فقط عده کمی میتونستن اونا رو پشت سر بذارن. بعد از انجام این کار، خلبانانی که موفق به گذروندن این آزمایشات شدند به بیمارستان نظامی بوردنکو در مسکو فرستاده شدند، جایی که گاگارین بعداً میگه اونا با چکش به بدن ما ضربه میزدن، ما رو روی دستگاه‌های مخصوص میپیچوندن و اندام‌های دهلیزی توی گوش‌هامون رو بررسی میکردن. اونا از سر تا پای ما رو آزمایش کردند. تا زمانی که این آزمایش‌ها به پایان رسید فقط 20 خلبان باقی مونده بودند. 20 خلبان از سرتاسر اتحاد جماهیر شوروی و در اینجا بود که خلبانان متوجه هدف این آزمایشات شدند. اونا قرار بود با هم رقابت کنند و نفر اول قرار بود اولین فضانورد تاریخ باشه. یوری و ولنتینا مدت کوتاهی بعد از گذروندن دوره‌های پزشکی زندگی شاد و راحتشون رو در مورمنسک رها کردند و به یکی از مخفی ترین شهرهای دنیا منتقل شدند، به شهرک ستارگان. شهرک ستارگان شهری بسته، مکانی لوکس و بی‌نظیر با فروشگاه‌های مجهز و آپارتمان‌های بلند بود. درسته که زندگی در شهرک ستارگان مجلل بود، اما سخت هم بود. به عنوان اولین برنامه آموزش فضانوردان در جهان، آمریکا هنوز داشت با شامپانزه ها سر و کله میزد، اما در شهرک ستارگان آزمایشات روی انسان ها انجام میشد. اونا باید نیروهای گرانش مختلفی رو تحمل میکردند. حتی خلبانان با تجربه هرگز چنین چیزی رو تجربه نکرده بودند. اونقدر تحت آزمایش فیزیکی قرار گرفتند که اکثر اونا انصراف دادند. در نهایت فقط 6 نفر باقی موندند که همگی کوتاه قد بودند. ظاهراً کارالیوف کپسول فضاییش رو به قدری کوچیک ساخته بود که هیچ مردی با اندازه متوسط نمیتونست در اون جا بگیره. در آخر اون 6 مرد کوتاه قد 2 نفر شدند، یوری گاگارین و گرمن تیتوف. گاگارین متقاعد شده بود که تیتوف انتخاب میشه. تیتوف احتمالاً بهترین خلبان شوروی بود.
اون خیلی باهوش، ورزشکار و تحصیل کرده بود. شاید در زمان و مکانی دیگه تیتوف انتخاب میشد، اما اینجا شوروی بود، بهشت کارگران. وقتی خبر به نیکیتا خروشچف رسید که خودش پسر یک کشاورز بود که انتخاب بین پسری فقیر از کلوشینو و پسری روشنفکر از طبقه متوسط رسیده، خروشچف به کارالیوف گفت که گرمن تیتوف رو فراموش کن. اولین انسان در فضا یوری گاگارین خواهد بود. زمانی که خبر به گوش دو خلبان رسید، اونا به پایگاه فضایی بایکنور در دشت‌های وسیع قزاقستان رسیده بودند تا یکیشون برای پرتاب آماده بشه. این که تیتوف خبر رد شدنش و قبول شدن یوری گاگارین رو چطور دریافت کرده هم محل بحثه. گزارش‌ها میگن که در اون زمان خیلی عصبانی شده. بعضیا میگن که تونست با این خبر کنار بیاد، بعضیا هم میگن که تا آخر عمرش نتونست با این خبر کنار بیاد. در هر صورت در 12 آپریل 1961 این یوری گاگارین بود که از رخت خواب بلند شد و فهمید که با سرنوشت قرار ملاقاتی داره. اگر پرتاب موشک در فیلم‌های هالیوودی رو نگاه کرده باشید، ممکنه یوری گاگارین رو در کپسول فضایی در حال گوش دادن به شمارش معکوس تصور کنید. اما این تصور کاملا اشتباهه، چون کارالیوف ایده شمارش معکوس رو یه ایده پوچ آمریکایی میدونست. اون روز یوری گاگارین ساعت 5:30 صبح از خواب بیدار شد تا به سکوی پرتاب برسه. در نزدیکی سکوی پرتاب رفت پشت یه اتوبوس تا ادرار کنه، کاری که فضانوردان آینده هم انجام میدادن به این امید که خوششانسی گاگارین رو به دست بیارن. گاگارین در کپسول فضانوردی نشسته بود و در حال گوش دادن به آهنگ‌های روسی بود و منتظر بود تا بررسی‌های نهایی تموم بشه. اون توی موشکی نشسته بود که به سمت ستاره‌ها نشانه رفته بود و نمیدونست که آیا مرگ در انتظارشه یا سرنوشت. دقیقاً در ساعت 9:06 صبح کارالیوف کلید احتراق رو فشار داد. هیچ هشداری، هیچ شمارش معکوسی وجود نداشت. موشک تکون ناگهانی خورد و صدای بلند همه جا رو فرا گرفت. سپس یوری گاگارین به سمت بالا پرتاب شد و به جایی رفت که هیچ انسانی تا به حال نرفته بود. اگرچه که یوری گاگارین میگه که از اون لحظه خاطره ای ندارم، اما مشهوره که در زمان اوج گرفتن به مدار زمین یه سرود میهن پرستانه روسی رو زمزمه میکرده. حدوداً 10 دقیقه بعد داستان بشریت جدیدترین فصل خودش رو آغاز کرد. در خارج از پنجره فضاپیما گوی غول‌پیکر آبی رنگی دیده میشد. این زمین بود که برای اولین بار توسط چشمان انسان به شکل واقعی دیده شد. کره‌ای در فضا احاطه شده توسط تاریکی بی‌پایان. ارتباط رادیویی برقرار شد و کارالیوف با صدای بلند گفت حالت چطوره؟ یوری گاگارین با اولین کلماتی که در فضا گفته میشه پاسخ داد. پرواز به خوبی ادامه داره. دستگاه به طور معمول کار میکنه. پذیرایی عالیه و در حال مشاهده زمین هستم. دید خیلی خوبی دارم. من میتونم ابرها رو ببینم. من میتونم همه چیز رو ببینم. زیباست. همونطور که یوری گاگارین به دور زمین میچرخید، به جهان ما از بالا نگاه میکرد، به طوری که هیچ کس قبل از اون ندیده بود. امروز ما به تصاویر سیاره خودمون که از فضا گرفته شده عادت کردیم و به راحتی میتونیم کلی عکس رو فقط با جستجو در گوگل مشاهده کنیم. اما تصور کنید یوری گاگارین پسر یک کشاورز از یکی از دورافتاده ترین روستاهای روسیه باید چه حسی داشته باشه. سعی کنید خودتون رو جای اون بذارید و احساس اون رو درک کنید. احتمالاً برای توصیف احساس یوری گاگارین باید کلمات کاملاً جدیدی اختراع کنیم. 108 دقیقه بعد از پرتاب فضاپیمای وستوک 1 بازگشت خودش رو به زمین آغاز کرد. اینجا بود که داستان گاگارین تقریباً تموم شد. قرار بود بخش سرویس دهی فضاپیما از کپسول فضایی حامل گاگارین جدا بشه، اما به علت گیر کردن کابل‌های اتصال دهنده این دو بخش سرویس دهی در حالت نیمه متصل به کپسول باقی مونده بود. کپسول گاگارین در این لحظه در حال فرود به جو زمین بود
و این مشکل باعث شد که حول محور خود دچار دوران شدید و غیرقابل کنترل بشه. این حالت حدود 10 دقیقه ادامه داشت تا اینکه کابل‌ها در اثر حرارت شدید ناشی از ورود به جو زمین ذوب شدند و بالاخره کپسول حامل گاگارین در ساعت 10:35 آزاد شد. گاگارین میگه که در بدترین لحظات این حادثه شتابی حدود 10 جی به اون وارد میشده. اون میگه که در یه لحظه حدوداً 2 تا 3 ثانیه داده های جلوی صفحه محو شدن و چشمام تیره شد. خودم رو محکم گرفتم و تلاش کردم در برابر فشار مقاومت کنم تا بالاخره همه چیز به حالت عادی برگشت. یوری گاگارین در ساعت 10:55 در یه زمین کشاورزی در نزدیک شهر ساراتوو فرود اومد. آنا تاتاروا صاحب زمین کشاورزی و نوه 6 سالش اولین کسانی بودند که گاگارین رو بعد از فرود دیدن. گاگارین میگه که وقتی من رو با لباس و کلاه فضایی و چتر نجاتم دیدن ترسیدن و عقب رفتن. من بهشون گفتم نگران نباشید، منم مثل شما شهروند شوروی هستم. همین الان از فضا برگشتم و دنبال تلفن میگردم که به مسکو زنگ بزنم. ابتدا آمریکایی‌ها از این خبر مطلع شدند، اما شوروی مطمئن شد که این فقط واشنگتن نیست که این خبر رو دریافت میکنه. وقتی تایید شد که فضانورد از فرودش جون سالم به در برده، دنیا منفجر شد. در مسکو جمعیت به خیابون‌ها ریختن و کارخونه‌ها، ادارات و مدارس را رها کردند. در سراسر شهرهای دیگه اتحاد جماهیر شوروی، در سراسر کشورهای پیمان ورشو، در سراسر کشورهای بیطرف و حتی در غرب مردم گرد هم اومدند تا این رویداد تاریخی رو جشن بگیرند. شاید تنها کشوری که خبر پرواز گاگارین در اون سرد دریافت شد آمریکا بود. وقتی روزنامه نگاران در ساعت 4:30 صبح با دفتر مطبوعاتی ناسا تماس گرفتن، یه سخنگو پای تلفن فریاد زد این چیه؟ ما همه اینجا خوابیم؟ چند روز بعد با یه رژه مجلل یوری گاگارین رو به مسکو آوردن، جایی که نیکیتا خروشچف شخصاً از اون استقبال کرد. بعد از اون یوری گاگارین رو به عنوان یک نماد زنده به تمام دنیا فرستادن. اون از متحدان شوروی مثل چکسلواکی، بلغارستان، کوبا و مجارستان و از کشورهای سرمایه‌داری مثل کانادا، ایسلند و بریتانیا دیدن کرد. گاگارین علاقه‌مند بود به آمریکا هم بره، اما جان اف کندی اون را از ورود به آمریکا منع کرد. آمریکا حسابی تحت فشار بود. برنامه دفتر سیاسی شوروی این بود که یوری گاگارین رو به یه نماد تبلیغاتی تبدیل کنه، نمادی که نشون دهنده برتری شورویه. اما گاگارین یه فرد غیر سیاسی بود. گاگارین از اینجور آدم‌هایی نبود که بگه شوروی از کشورهای دیگه برتره و از اینجور حرفا. اون در جمع فقط لبخند میزد، چند تا جوک میگفت و دل همه اطرافیانش رو به دست می آورد. اون مردی بود که حتی در اعماق جنگ سرد مردم کشورهای مختلف رو یک دل کرده بود. اما برای گاگارین زندگی به عنوان یک نماد سخت بود. در مواجهه با جشنهایی که در سفرها براش می گرفتن به نوشیدن مشروب روی آورد. در واقع بعد از فرودش به زمین نیمی از سال رو کم و بیش مست بود. چندی بعد یوری گاگارین زندگی به عنوان یک سلبریتی جهانی رو رها کرد و به کار بر روی برنامه فضایی شوروی برگشت. اون هنوز 30 سال هم نداشت و قرار بود مأموریت‌های بیشتری رو انجام بده. زندگی یوری گاگارین به خوبی در جریان بود. اون پسر با استعداد یک کشاورز بود که به فضا رفته بود، اما سالهای آخر زندگی اون جنبه کابوسوار خودش رو نشون داد. در اوایل سال 1967 لئونید برژنو رهبر جدید شوروی اعلام کرد که میخواد برای جشن 50مین سالگرد کمونیسم یه چیز دیدنی رو به نمایش بذاره. اون میخواست دو موشک سایوز به فاصله چند روز به فضا پرتاب شوند. در ابتدا یوری گاگارین هیجان زده بود و خودش رو به عنوان خلبان پشتیبان معرفی کرد، اما با نزدیک شدن به تاریخ پرتاب این هیجان تبدیل به ترس شد. یه تیم بررسی
203 نقص فنی که نیاز به توجه فوری داشت رو شناسایی کرد. گاگارین به اونا کمک کرد تا یه گزارش 10 صفحه‌ای برای رهبر مسکو ارسال کنند. اما وقتی گزارش به پایان رسید، همه از ارسال اون ترسیده بودند. با رهبری برژنو، شوروی که از ظالمانه ترین دوره‌های خودش رو سپری می‌کرد. تیراندازی به پیام رسان‌ها عملاً یه حرکت عادی شده بود و هیچ کس نمی‌خواست حامل اخبار بد باشه. با نزدیک شدن به تاریخ پرتاب، گاگارین متوجه شده بود که سوار شدن در موشک عملاً یه حکم اعدامه و هیچ شانسی برای نجات وجود نداره. اون از یکی از دوستان خود در کاگبه خواست تا اون گزارش منفی رو به مافوقش برسونه و دوستش هم موافقت کرد و گزارش رو به فرماندهی بالا فرستاد. اما چند روز بعد ناپدید شد. اون و همه کسانی که این گزارش رو دیده بودن اخراج شدن یا برای کار در سیبری در پست‌های تحقیرآمیز فرستاده شدند. روز پرتاب رسید. ولادیمیر کوماروف کسی بود که قرار بود با فضاپیمای سایوز به آسمون پرتاب بشه و یوری گاگارین فضانورد پشتیبان این مأموریت بود. گاگارین کوماروف رو تا سکوی پرتاب همراهی کرد. گاگارین نتونست تحمل کنه و اونجا فریاد زد تا خودش رو در اون فضاپیما قرار بدن و گفت این حق اون به عنوان مافوق کوماروفه. اما اجازه ندادن و کوماروف از گاگارین خداحافظی کرد و وارد اتاق مرگ شد. همسر کوماروف توی اتاق کنترل بود و اونا دقایقی قبل از پرتاب از طریق ارتباط رادیویی با همدیگه خداحافظی کردند، چون میدونستن که فضانورد قرار نیست برگرده، در حالی که نمیتونستن کاری برای متوقف کردن این زنجیره انجام بدن. و به این ترتیب در 27 آپریل 1967 یوری گاگارین مجبور شد بی اختیار روی زمین بایسته و فضاپیمای حامل دوستش که از فضا به سمت زمین در حال سقوط هست رو تماشا کنه. فضاپیما هنگام بازگشت با سرعت 145 کیلومتر بر ساعت به زمین برخورد کرد و کوماروف همون لحظه جون خودش رو از دست داد. یوری گاگارین هرگز اون روز رو فراموش نکرد. مردی که همیشه لبخند به لب داشت دیگه نمیتونست بخنده. دقیقاً 11 ماه بعد از سقوط کوماروف، یوری گاگارین در حال پرواز با یه میگ 15 بود که در 96 کیلومتری شمال شرق مسکو با سرعت زیاد سقوط کرد. این سقوط بلا فاصله یوری گاگارین رو کشت. اولین فضانورد تاریخ تنها در سن 34 سالگی از دنیا رفت. در اون زمان تئوری‌های توطئه زیادی در مورد مرگ گاگارین وجود داشت، اما در سال 2013 فایل‌های طبقه بندی شده‌ای منتشر شد که نشون میداد مرگ گاگارین هم یکی دیگه از اشتباهات در دوران برژنو هست. در اون روز یک SU-15 به طور تصادفی در ارتفاع بسیار پایین در حال پرواز بود و به طرز باور نکردنی از نزدیک گاگارین عبور کرد. این کار هواپیمای گاگارین را از کنترل خارج کرد و سرنوشت اون را رقم زد. خاکستر یوری گاگارین در 30 مارس 1968 بعد از یک رژه بزرگ در دیوار کرملین در مسکو دفن شد. اندکی بعد نام شهر گژاتسک زادگاه او به گاگارین تغییر کرد. امروزه بیش از نیم قرن از مرگ نابهنگام گاگارین میگذره. درسته که اولین راهپیمایی روی ماه توسط نیل آرمسترانگ در غرب خیلی مشهوره، اما قطعاً پرواز گاگارین به فضا خیلی چشمگیرتر بوده. قبل از اون روز بهاری در سال 1961 هر انقلاب تکنولوژیکی، هر کاشف بزرگ، هر دانشمند باهوش، همه محدود در کره زمین بودند و سپس یوری گاگارین اومد. لحظه‌ای که اون به مدار زمین رسید، افق جدیدی برای بشریت گشوده شد. اولین انسان روی ماه، اولین شاتل فضایی، ایستگاه فضایی بین‌المللی، برنامه‌های ناسا و اسپیس ایکس برای فرود انسان در مریخ، هدف چین برای ایجاد پایگاه در ماه، همه از سفری نشأت میگیره که این پسر کشاورز از روسیه انجام داده. داستان گسترش بشریت به فضا ممکنه تازه شروع شده باشه، اما وقتی کتاب‌های تاریخ برای 100
1000 یا حتی 1,000,000 سال بعد نوشته شود، همه اونا در یک چیز اتفاق نظر خواهند داشت. همه چیز با یوری گاگارین شروع شد.